بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بینندگان عزیز، من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا در خدمت شما بینندگان محترم هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. توافقنامه بین المللی حقوق بشر و هوش مصنوعی امضا شد. تأکید عفو بین الملل و 40 سازمان حقوق بشری بر ریاکاری و رفتار دوگانه عربستان سعودی در قبال منتقدان. وقت شما بخیر. اتحادیه اروپا، ایالات متحده و بریتانیا از جمله کشورهایی هستند که اولین معاهده بین المللی الزام آور قانونی را در مورد خطرات هوش مصنوعی امضا کردند. این معاهده اولین معاهده بین المللی الزام آور قانونی است که هدف آن تضمین این است که استفاده از سیستم های هوش مصنوعی کاملا با حقوق بشر، دموکراسی و حاکمیت قانون سازگار است. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. به گزارش شورای اروپا، ایالات متحده، اتحادیه اروپا و بریتانیا از جمله کشورهایی هستند که اولین توافقنامه بین المللی حقوقی الزام آور را در مورد خطرات هوش مصنوعی AI در روز پنجشنبه امضا کردند. این شورا اعلام کرد که کنوانسیون چارچوب در مورد هوش مصنوعی و حقوق بشر، دموکراسی و حاکمیت قانون در طی کنفرانسی از وزرای دادگستری شورای اروپا در ویلنیوس، پایتخت لیتوانی، برای امضا گشوده شده است. این معاهده اولین معاهده بین المللی حقوقی الزام‌آور است که هدف آن اطمینان از سازگاری کامل استفاده از سیستم‌های هوش مصنوعی با حقوق بشر، دموکراسی و حاکمیت قانون است. شورای اروپا در بیانیه اعلام کرد که کنوانسیون چارچوب توسط آندورا، گرجستان، ایسلند، نروژ، مولداوی، سان مارینو، بریتانیا و همچنین اسرائیل، ایالات متحده و اتحادیه اروپا امضا شده است. دبیر کل شورای اروپا بیان داشت: باید اطمینان حاصل کنیم که ظهور هوش مصنوعی از استانداردهای ما حمایت می‌کند، نه اینکه آنها را تضعیف کند. بوریچ خاطر نشان کرد که کنوانسیون چارچوب یک معاهده باز با دسترسی بالقوه جهانی است و اظهار امیدواری کرد که تصویب‌های قانونی در اسرع وقت به سرانجام رسند تا معاهده هرچه سریع‌تر وارد مرحله اجرایی شود. این معاهده یک چارچوب حقوقی را برای پوشش کل چرخه عمر سیستم‌های هوش مصنوعی فراهم می‌کند و پیشرفت و نوآوری هوش مصنوعی را در حالی که خطرات احتمالی آن برای حقوق بشر، دموکراسی و حاکمیت قانون را مدیریت می‌کند، ترویج می‌دهد. دکتر رضا نامجو، وکیل پایه‌ای که دادگستری و مدرس حقوق خصوصی دانشگاه، از تهران پیرامون این گزارش با ما همراه هستند. آقای دکتر سلام و عرض ادب. سلام عرض می‌کنم به شما و مخاطبان محترمتون، در خدمتتون هستم. ممنونم. آقای دکتر، به نظر شما این توافقنامه تا چه حد از لحاظ حقوقی قابلیت اجرا در سطح بین‌المللی دارد؟ بفرمایید. بله، خب میدونید که من یه توضیح خیلی کوتاه فقط در مورد پیشینه این تا توافقنامه بدم. از سال 2017، از موقعی که هوش مصنوعی به این ترتیبی که امروز باهاش آشنایی بیشتری پیدا کردیم مطرح شد، درخواست برای تنظیم و تدوین یک توافقنامه از سوی افغان هوش مصنوعی بوده، تولید کنندگان آثار صوتی تصویری و دارندگان پلتفرم‌های بزرگ در جهان، مطرح شد که به سمت تنظیم و تدوین یک آیین‌نامه یا قانون متحد شکلی برد. در سال 2019 به نتایج بهتری رسید. اگر نسخه‌ای که در سال گذشته مطرح بود مطرح می‌شد و امضا می‌شد، شاید می‌توانستیم با قوت بیشتری پاسخ به سوال شما رو این گونه بدم که به قطعیت می‌تواند تضمین بکند. اما امروز این چیزی که تنظیم شده و امروز باش مواجه هستیم، از نظر برخی از
صاحب نظران از برخی از پژوهشگران حقوق که متن اولیه یا پیشنویس بودند، اونها اینطور اظهار نظر میکنن که ابراز نگرانی میکنن از اینکه به قاطعیت بتونه به هدف خودش برسه. حالا جلوتر شاید بشود در مورد علتش هم صحبت کرد. بله، ممنونم آقای دکتر. با تشکر از دکتر رضا نامجو، وکیل پایه که دادگستری و مدرس حقوق خصوصی دانشگاه از تهران، که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند. بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. آژانس مهاجرت سازمان ملل IOM اعلام کرد سیل و باد بی سابقه هزاران خانواده را آواره کرده و خانه ها را ویران کرده و زیرساخت های حیاتی را به شدت آسیب رسانده و بیش از 500,000 نفر را در یمن تحت تأثیر قرار داده است. لازم ذکر است این طوفان ها در حالی رخ داده که کشور با شیوع وبا و تشدید ناامنی غذایی دست و پنجه نرم می کند و آسیب پذیری خانواده های آواره و سیستم های بهداشتی تحت فشار می باشند. در سراسر استانهای متعدد هزاران نفر بدون سرپناه، آب تمیز و یا دسترسی به خدمات اولیه رها شدند و تعداد زیادی از مردم جان خود را از دست دادند. دفتر سازمان ملل متحد برای هماهنگی امور بشر دوستانه اوچا اعلام کرد از جوان گذشته وقوع سیل در 15 ایالت سودان به 491,100 نفر خسارت وارد کرده است. اوچا ضمن اشاره به آوارگی حدود 143,200 سودانی در نتیجه این امر اعلام کرد. ایالت‌های دارفور شمالی، دریای سرخ شمالی، دارفور جنوبی و رود نیل شاهد بیشترین خسارت بودند. بر اساس آخرین آمار وزارت بهداشت سودان، در 29 اوت شمار قربانیان سیل‌ها و باران‌ها در این کشور از جوان گذشته به 173 نفر رسیده است. دیدبان حقوق بشر در واکنش به اخراج پناهجویان افغانستان از آلمان می‌گوید که این کشور نباید پناهجویان را به کشوری که با نقض شدید حقوق بشری روبروست اخراج کند. این سازمان در اعلامیه‌ای گفته است که وضعیت حقوق بشر در افغانستان فاجعه بار است. به گفته یه دیدبان حقوق بشر، آلمان از بحران موجود در افغانستان چشم پوشی می کند. دفتر هماهنگ کننده کمک های بشر دوستانه سازمان ملل اوچا می گوید که فقر از هر دو شهروند افغانستان یک نفر آنان را تحت تأثیر قرار داده است. این نهاد با انتشار پستی در ایکس گفته است که 80% از خانواده ها در افغانستان با هزینه کمتر از $1 در روز برای هر عضو خانواده زندگی می کند. اوچا افزوده است در حالی که تنها 4 ماه از سال 2024 باقی مانده است، برنامه واکنش بشر دوستانه برای افغانستان در این سال تنها 25% از بودجه مورد نیاز خود را دریافت کرده است. سازمان بهداشت جهانی 18 مورد فلج کودکان در افغانستان را در سال 2024 ثبت کرده است که بیشترین آنها در قندهار و هلمند شناسایی شده است. برخی منابع در جنوب افغانستان گفتند که مسئولان محلی طالبان به کارکنان واکسن در 10 آگوست اجازه ندادند که به خانه ها مراجعه کنند. افراد طالبان در 2 دهه گذشته که علیه دولت پیشین می جنگیدند، در برخی مناطق مانع کارزار فلج کودکان می شدند. سازمان ملل متحد اعلام کرد کارگران شاهد کاهش قابل توجهی از درآمد جهانی در 2 دهه گذشته بودند که این امر نابرابری را تشدید کرده است. سازمان بین المللی کار سازمان ملل اظهار داشت سهم درآمد نیروی کار جهانی از سال 2004 به میزان 1.6% کاهش یافته است. سازمان بین المللی کار همچنین در گزارشی گفت در حالی که این کاهش از نظر درصدی اندک به نظر می رسد،
اما در سال 2024 نشان دهنده کسری سالانه درآمد نیروی کار به میزان 2.4 تریلیون دلار در مقایسه با درآمدی است که کارگران در صورتی که سهم درآمد نیروی کار از سال 2004 ثابت می‌ماند و کاهش نمی‌یافت به دست می‌آورند. مطالعه جدید نشان می‌دهد بین سطوح بالای نور مصنوعی در فضای باز در شب و افزایش شیوع بیماری آلزایمر در سنین زیر 65 سال ارتباط مستقیم وجود دارد. این تحقیق توسط دانشمندان مرکز پزشکی دانشگاه راش با استفاده از داده‌های آلودگی نوری به دست آمده از ماهواره و سوابق بیماری از سال 2012 تا 2018 میلادی انجام شد. در همین راستا رابین ویگت محقق اصلی این تحقیق تأکید کرد که آلودگی نوری می تواند به التهاب عصبی، اختلالات ریتم شبانه روزی و اختلالات خواب کمک کند و همه این موارد از عواملی است که در ایجاد بیماری آلزایمر نقش مهمی دارند. کوپرنیک، دیدبان اقلیمی اتحادیه اروپا می گوید چون تابستان 2024 گرمترین تابستان ثبت شده بود، احتمال اینکه سال جاری میلادی نیز در مجموع گرمترین سال ثبت شده در تاریخ باشد افزایش یافته است. کارشناسان کوپرنیک روز جمعه 16 شهریور گفتند که علاوه بر روند گرمایش زمین تحت تأثیر فعالیت‌های بشر، وقوع پدیده جوی النینو نیز در بالا رفتن دمای متوسط کره زمین در سال گذشته میلادی نقش مهمی ایفا کرد و به نظر می رسد که روند پرشتاب افزایش دمای زمین به زودی متوقف نخواهد شد. به گفته کارلو پونتمپو، مدیر کوپرنیک، دمای متوسط نیمکره شمالی در ماهای اوت 2023 و 2024 یکسان و حدود 16.82 درجه سانتیگراد بود که گرمترین دمای ثبت شده در این ماه است. ببخشید، جبران کسر خواب در تعطیلات می تواند خطر بیماری های قلبی را تا 20% کاهش دهد. تحقیقات جدیدی که روز پنجشنبه در کنفرانس سالانه انجمن قلب و عروق اروپا منتشر شد، حاکی از آن است که خطر بیماری های قلبی در افرادی که در روزهای تعطیل بیشتر می خوابند می تواند تا 20% کاهش یابد. یان جون سانگ، یکی از نویسندگان مطالعه و محقق بیمارستان فاوی در پکن، میگوید جبران کسری خواب با کاهش خطر ابتلا به بیماری های قلبی ارتباط دارد و این رابطه در افرادی که در طول هفته کمبود خواب دارند بیشتر نمود پیدا می کند. با وجود افزایش سالانه تعداد پروازها، میزان مرگ و میر ناشی از سوانح هوایی از سال 1968 به طور متوسط 7.5% در سال کاهش یافته است. بر اساس مطالعه جدید، سفر هوایی امروز به امترین حالت و خطر سقوط مرگبار هواپیما به کمترین حد رسیده است. نخبگان مؤسسه فناوری ماساچوست MIT دریافتند که احتمال مرگ یک مسافر در سوانح هوایی در حال حاضر 1 در 13.7 میلیون است که کمترین احتمال وقوع حادثه مرگبار در طول تاریخ به شمار می رود. دانشمندان کشف کردند که در افراد مبتلا به افسردگی، یکی از شبکه‌های مغزی خاص بسیار بزرگتر از حد نرمال است و همین عامل باعث شد که آنها به درک جدیدی از چگونگی و چرایی ابتلای برخی افراد به این عارضه برسند. محققان دریافتند که در افراد مبتلا به افسردگی، بخش بزرگتری از مغز در مقایسه با افراد بدون افسردگی درگیر شبکه مدیریت پاداش‌ها و تهدیدها است. دکتر چارلز، یکی از نویسندگان این مطالعه از کالج پزشکی وایل در دانشگاه کورنل نیویورک، گفت این پدیده در سطح مغز بیشتر از آنچه که در افراد سالم مشاهده می‌کنیم
فضا اشغال می کند. وی همچنین خاطرنشان کرد که این بزرگ بودن باعث می شود که شبکه های مغزی دیگر به خصوص در همان دور و اطراف کوچکتر شوند. چهل سازمان غیر دولتی و سازمان حقوق بشری از جمله عفو بین الملل در بیانیه مشترک اعلام کردند که مقام های عربستان سعودی در حالی میزبان انجمن مجمع حکمرانی اینترنت IGF را بر عهده گرفتند که منتقدان فضای مجازی و حقیقی خود را زندانی می کنند که این مسئله عمق ریاکاری و رفتار دوگانه آنان را برملا می کند. همکارم در گزارش خود به واکاوی این موضوع پرداخته که توجه شما را به دیدن و شنیدن آن جلب کنم. 19 مجمع حکمرانی اینترنت با حضور رهبران اقتصاد دیجیتال از 160 کشور جهان از 15 تا 19 دسامبر 2024 در مرکز همایش های بین المللی ملک عبدالعزیز در ریاض پایتخت عربستان سعودی برگزار می شود. در این مجمع بیش از 10,000 کارشناس از 160 کشور جهان شرکت خواهند کرد و بیش از 1,000 نفر سخنران بین المللی در بیش از 300 جلسه و کارگاه آموزشی شرکت نموده و سخنرانی خواهند کرد. در این مجمع تدوین روندها و سیاستهای بین المللی در مورد تحولات حاکمیت اینترنت مورد بحث قرار خواهد گرفت. در همین راستا 40 سازمان غیر دولتی و سازمان حقوق بشری از جمله عفو بین الملل در بیانیه مشترک اعلام کردند که مقامات عربستان سعودی باید فوراً همه کسانی را که به طور خودسرانه و صرفاً به دلیل بیان نظرات خود بازداشت شده‌اند پیش از برگزاری مجمع آینده مجمع حکمرانی اینترنت در ریاض آزاد کنند. یکی از موضوعات کلیدی در مجمع سالانه سیاست عمومی دیجیتال که قرار است از 15 تا 19 دسامبر 2024 برگزار شود، پیش برد حقوق بشر در عصر دیجیتال است. این سازمان ها عربستان سعودی را که میزبان این رویداد است را به ریاکاری متهم کرده و بر این واقعیت تاکید کردند که همچنان سرکوب، بستن فضا، ناپدید شدن اجباری و ارعاب منتقدان در سکوت در این کشور ادامه دارد. آگنس کالامار دبیر کل عفو بین الملل در این رابطه گفت که مقامات عربستان سعودی 100 روز قبل از شروع این مجمع فرصت دارند تا صداقت خود را نشان داده و سرکوب شدید آزادی بیان را کاهش دهند و ثابت نمایند که از این رویداد به عنوان فرصتی برای انجام اصلاحات واقعی و نه به عنوان بخشی از سرپوش گذاشتن بر آنچه که در واقع در عربستان سعودی در حال رخ دادن است استفاده خواهند کرد. مقامات سعودی برای اثبات اینکه میزبانی آنها از این کنفرانس در مورد آینده حکمرانی اینترنت برای پاک کردن حقایق نیست، باید قبل از شروع IGF همه کسانی را که صرفاً به دلیل استفاده از حق آزادی بیان در فضای مجازی و حقیقی بازداشت شده اند آزاد کنند. آگنس کالامار دبیر کل عفو بین الملل همچنین تاکید کرد که بسیاری از فعالان جامعه مدنی و مدافعان حقوق بشر که معمولاً در کنفرانس سالانه شرکت می کنند نگرانی های جدی خود را در مورد سفر به عربستان سعودی برای شرکت در این کنفرانس ابراز کردند و با توجه به پیشینه عربستان سعودی در ساکت کردن و زندانی کردن منتقدان از دستگیری، آزار و اذیت یا کنترل می ترسند. عفو بین الملل از کمیته سازماندهی IGF خواسته تا از مقامات سعودی تضمین های لازم مبنی بر اینکه هیچ کس از ورود به کشور برای شرکت در کنفرانس منع نخواهد شد را دریافت کنند تا هیچ یک از شرکت کنندگان IGF با هیچ گونه آزار و اذیتی از جمله بازداشت و کنترل مواجه نشده و همه شرکت کنندگان بتوانند آزادانه صحبت کنند.
در سالهای اخیر عفو بین‌الملل رخدادهایی را مستند کرده که طبق آنها مقامات سعودی سرکوب وحشتناکی را علیه افرادی انجام دادند که حتی کوچکترین دیدگاه مخالف یا انتقاد آنلاین از خود نشان ندادند. آگنس کالامر دبیر کل عفو بین‌الملل تصریح کرد این موارد بیانگر حقیقت تاریکی در مورد سرکوب آزادی بیان آنلاین توسط مقامات سعودی است که اگر آنها در رابطه با ایفای نقشی در رهبری جهانی در سیاست عمومی دیجیتال جدی هستند، باید عزم خود را به منظور احترام گذاشتن به حق آزادی بیان برای همه افراد با اصلاح قوانین مبهمی که در رابطه با برخی از کنش‌ها مانند قانون مبارزه با جرایم سایبری جرم‌انگاری می‌کنند، جزم نمایند و قاطعانه به روش‌های سرکوبگرانه نسبت به منتقدان فضای مجازی و حقیقی پایان دهند. بینندگان عزیز، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. شب خوش، خدا یار و نگهدارتون.